اگه با آموزش آشپزی علاقه دارین سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم بزنین که مطالب جدید براتون اطلاع رسانی بشه. برای درست کردن این کباب 1 عدد فلفل دلمه‌ای لازم داریم. اصولا فلفل دلمه‌ای یکی از بهترین طعم دهنده های غذاه. اول بهش برش های طولی میدیم. بعد تا جایی که ممکنه خوردش میکنیم. هر چقدر ریزتر بهتر. تا جایی که ممکنه ساتوریش میکنیم. نگاه کن دقیقاً به این اندازه. میذاریمش کنار تا بعد. فعلا باهاش کار نداریم. حالا میریم سراغ گوجه. گوجه رو هم تا جایی که ممکنه باید خرد کنیم. اول به قطعات بزرگ تقسیمش میکنیم. سر و ته گوجه ها رو میگیریم. بعد نگینی خردشون میکنیم و بعد کامل ساتوریش میکنیم به حدی که به صورت پوره در بیاد. البته برای این کار میتونین از غذاساز هم استفاده کنین، ولی من اینجوری بیشتر میپسندم. گوجه ها که کامل پوره شد اون رو هم میذاریم کنار فلفلا تا بعد. حالا واسه عطر و طعم بیشتر به اندازه 1 مشت ریحونم به بقیه موادمون اضافه میکنیم. ریحونا رو کنار هم میچینیم، لوله‌شون میکنیم و ریز ریز خرد میکنیم. به اندازه همون مواد قبلی اینا هم باید کامل ریز خرد بشن. کامل که ساتوری شدن، ریحونا هم میرن کنار گوجه ها و فلفلا. حالا نوبت سلطان سبزیجات، سیب زمینی. 2 تا سیب زمینی رو به صورت حلقه حلقه خرد میکنیم، اما یادمون باشه که چیپس درست نکنیم. حلقه های نیم تا 1 سانتی. اینا رو هم میذاریم کنار تا بعد. حالا یه مایتابه که بشه توی فر ازش استفاده کرد رو میاریم. یه پیاز متوسط رو با رنده ریز توش رنده میکنیم. بعدش هم آب پیاز رو میگیریم، اما خیلی خشکش نکنیم. نه خیلی خشک نه خیلی آبدار. حالا نوبت اصل ماجراست، یعنی گوشت چرخ کرده. حدود 300 تا 400 گرم گوشت چرخ کرده رو کنار پیاز هم میندازیم و تا جایی که میتونیم ورزش میدیم. انقدر باید ورز بدیم تا پیاز و گوشت کاملا با هم مخلوط بشن و آثار چربی رو کف تابه ببینیم. وقتی به این مرحله رسیدیم یعنی گوشتمون آماده است. حالا گوجه و فلفل و ریحونی رو که خوب خرد کرده بودیم به گوشت اضافه میکنیم و بازم ورز میدیم. اگر دیدین که سبزیجات آب انداخته میتونین آبش رو خالی کنین و باز دوباره ورز بدین. دقت کنین که کف تابه هیچ آبی وای نسه. حسابی که ورز دادین و مواد کاملا با هم یک دست شد، موقع پهن کردن گوشت کف تاب است. اما قبل از اون اول
یا اندازه 1 قاشق چایخوری نمک و به اندازه 1 قاشق چایخوری هم فلفل سیاه بهش اضافه میکنیم. یه خورده دیگه هم ورز میدیم تا نمک و فلفل به خورد گوشت بره. حالا گوشت رو به همین شکلی که میبینین کامل کف تابه پهن میکنیم. گوشت باید کاملا یه دست کف تابه پهن بشه و هیچ پستی و بلندی نداشته باشه. بعد از اینکه کامل پهنش کردیم به این صورت بهش شکل میدیم و اطرافشو به سمت داخل میکشیم تا کاملا به شکل دایره‌ای در بیاد. حالا سیب زمینیایی رو که خورد کرده بودیم به صورت ردیفی دور تا دور گوشت میچینیم، اما وسط گوشت باید خالی باشه. با اون قسمت کار داریم. حالا اون وسط چند تا دونه گوجه گیلاسی و اگه دوست داشتین چند تا فلفل تند میذاریم. فلفل طعم خیلی خوبی به این غذا میده. حالا برای درست کردن سس روی کباب یه ظرف دیگه میاریم و اول یه قاشق نمک، یه مقدار فلفل سیاه و فلفل قرمز، 2 تا قاشق رب گوجه فرنگی، یه مقدار آب لیموی تازه، و مقداری آب رو با هم قاطی میکنیم. آب رو یواش یواش بهش اضافه میکنیم که زیاد رقیق نشه و در حین اینکه آب رو اضافه میکنیم هم میزنیم تا وقتی که به این غلظت برسه. حالا سوسی رو که درست کردیم روی تمام موادمون میریزیم. اگر هم جایی مونده بود که سس بهش نرسیده بود با قاشق روش سس میریزیم. همه جای موادمون باید کاملا با این سس پوشونده بشه. حالا با یه تیکه فویل روی تابه رو کامل میپوشونیم جوری که هیچ منفذی نداشته باشه. دیگه برای رفتن توی فر آماده است. به مدت 30 دقیقه طبقه وسط فر 180 درجه سانتیگراد. و تمام. یک کباب تابه‌ای سالم و بدون روغن آماده است. این کباب رو هم با نون هم با برنج میتونین سرو کنین و ازش لذت ببرین. نوش جان. ممنون که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تا انتها دیدین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک کنین و نظرتون رو برای من بنویسین. اگر هم تا الان کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین که ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندین.